تشریف بیاد داداش نرفتم بیا تشریف بیاد خواهرم بدون تست سوغات کرمانشاه نرید ما از کرمانشاه آمدیم شما تست بکنید هرچند دیر آمدیم به سوغات کرمانشاه تست بکنید قیمت هم خیلی پایینه کیفیت محصولات فوق العاده است از طول به بستن خانم شما تست بکنید جناب نرید من دوست داشتم خرید تست با سرکه بالزامیک اصلا خوش نمیاد. برای شبیه همه دست راست نمیاد. چند بازم هیچی اردبیل سبلان خانم بفرمایید به خدا تحصیلات اصل بیر همه مدل همه رقم از جنه و آویزن و دیابتی و همه رقم همه مدل اصل مصرف روزانه خاصیت در دیابتی همه رقم همه مدل
ترک کردم. پارسا چقدر میشه؟ 650. We